خیلی تطوع ماهی بزرگی که خدای تعالی روزای روزاش برای امتاش فرض اعلان کرده است. این فریضه پروردگار و قیام شبهاش نفل اعلان کرده است. قیام شبهاش سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. هم روز ثواب میگیری هم شب ثواب میگیری. این روزا واقعا نعمتی بزرگی است. خشوع به حال کسی که روزای ماه شریف رمضان میگیره. تصور کنه که ماهی که فیض برکات خدا به زمین نازل می شود، شبها تا صبح دروازه رحمت پروردگار بازه. روایت عقبه ابن فرقد صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. عقبه ابن فرقد میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم بار تاکید کرد، گفت فی رمضان تفتح فیه ابواب السماء و تغلق فیه ابواب النار و یصفد فیه کل شیطان مرید. در ماه شریف رمضان درهای آسمان و درهای رحمت باز می شوند. به امر پروردگار درهای دوزخ بسته می شوند و هر شیطان و هر جینی که زیان رسان است ضررش به مردم می رسه همش به امر پروردگار زنجیر پیش می شوند. و ینادی منادی کل لیلتین، به امر پروردگار یک منادی هر شب تا دمیدن صبح صادق میگه اعلان میکرده است، یا طالب الخیر هلم و یا طالب الشر امسک. ای طلب کننده کار خیر شتاب کن که این ماه گذران است. یک دو روز پس میگذره میروه دیگه پشیمانی فایده و سود نمیبخشه. و ای طالب کاری بد، ای قصد کننده کاری بد، خطا نگه بدار، احتیاط که رود سیاه میشوه. همچنانه که اجر پاداش در این ماه مضاعف به صاحبش میرسه چندین برابر بیشتر و زیادتر. همچنین گناه هم در این ماه بسیار جنایتش سخته. برای هر کثافتی که گناه میکنه با شیطان دیگه سپیستش کرده نمیتونه. او خودش دیگه شیطان شدگی است. از حساب نفسی پلیدی خودش میکنه. ولی همتری سوالا میشوه که اخی دوملا میگه در حدیث های صحیح اومده است، از جمله حدیثی متفق علیه هست که حضرت صلی الله علیه و سلم بشارت داده است، اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه و غلقت ابواب النار و سلسله الشیاطین ای صفدت الشیاطین. وقتی ماه شریف رمضان میآید اوقات درهای جنت بازه، درهای دوزخ بسته، تمام شیطانا زنجیر پیچه. چرا اگر آدما بعضیش با روزه را میخورن؟ چرا دست به فسادکاری میزنن؟ چرا حرامخوری میکنن؟ حق همدیگر را میربوین؟ چراها زیاده. فراموش میکنیم که شیطان فقط جینی نمیشوه. شیطان های جینی به امر پروردگار بسته میشوند، اما شیطان های انسی بسیارند. او کسایی که اما عمل شیطان هم میکنن اونها از شیطان دیگه هیچ فرق ندارن. بعضی کثافتی هست که به خدا قسم شیطان او میگریزه. حضرت شیخ عطار قصه میکنه، میگه آن که شد پیش آن صاحب چیله کرد از ابلیس بسیار گیله. یک شیخ بزرگ در چیله شیشته بوده است، یا مریدش یه روز خبرگیریش میروه. وقتی نصیحتش میگنه او مرید که جورا در مسجد نمیبینم دور میتوی. ای شیطان گیله کرد، گفت ابلیس هم به تلبیس برد راه، کردیم بر من به تراری تباه. گفت حضرت همین هر وقت قصدی همین مسجد میکنم همین کثافت شیطان وسوسه میکنه، فلان کارت نیمکولا مونده است، فلان کارت نکرده، برای پشتی کارات زندگیت بشه. شیخ گفتش ای جوان مرد عزیز، آمده بود پیش از این ابلیس نیست. او گفت چی رو تسیام میکنی؟ همولی پیش ایتی شیطان پیشم اومد، مشتکی بود از تو و آزرده بود، خاک از جوری تو بر سر کرده بود. ای بولای تو شکایت اومد که همون مرید نصیحت نمیکنی که کثافت همه جنایت چه به نام من سپیست میکنه. او کارای میکنه او بدبخت در یاد من نمیآید. او هم در ماه شریف رمضان من ایترش و دورم میگه او کثافت وقتی که خود شیطنت میکنه به نام ما سپیست نکنه. و میگه حیله ابلیس از تلبیسی توست، در تو یک آرزو ابلیسی توست. شیطانای آدم صورت زیاد هستند. حضرت به ابوذر غفاری گفت یا ابوذر تعوذ بالله من شر شیاطین الجن و شیاطین الانس.
یا ابوذر گفت به خدای تعالی پناه طلب کن هم از شر شیطان های جینی و هم از شر شیطان های انسی، زیرا شمارش زیاده. روزه ماه شریف رمضان مرتبه و منزلت داره که قسم به الله اگر تمام عمر فضیلت چه بگیم میگم که از 1000 یک حصهش گفته نمیتونه. از این زیادتر میشود که خداوند به خودش نسبتش داده است. حضرت میگه کل عمل ابن آدم له الا صیام، هر عملی را که فرزند آدم میکنه برای خودش میکنه مگر همین روزه ماه شریف رمضان. فانه لی و انا اجزی به، بنده این کار به خاطر من میکنه پس پاداش و مزد این بنده در ذمه من است. خداوند به خودش نسبت داده است که پاداش این را من میتم. آخه کی میدونه که پاداش و مزد پروردگار چی مقدار است؟ غیر الله کسی نمیدونه، حتی ملائکه ها نمیدونه. نعمت خدا به حد زیاد است که حضرت خداوندی میگه یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی صعید واحد فیسألونی فاعطیت کل انسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر. ای بنده های من میگه اگر همه شما، همه انسان ها، همه جن ها، خرد و بزرگ، زن و مرد، از ابتدای آفرینش تا روز قیامت در یک جا جمع بشین، دست به دعا برداره، هر کس دیلش چیزی میکشه، هر آرزو و تمنای داره از من طلب کنه، به هر کس میگه همون آرزو و تمنا، این انسان بسیار بدنفس میشه واقعی، دنیا رابطش سیر نمیکنه. همه هر آرزو و تمنای داره میگه براش برسونم، از ملک من همون مقدار کم میشه. و که تصور کنه که یک سوزن میگیری در اقیانوس میزنی، همون سوزن ای اقیانوس چند کم میبرداره، یعنی از ملک من سری کس کم نمیشه. و میگه پروردگاری بزرگ و همین خداوند ببینه هدیه بنده را، پاداشی بنده را به خودش نسبت داده است که این بنده مادام روزه را برای من بگیره پس اجر و پاداشش در ذمه من است. همین رمضان گذشته یک چند بچه سوال کرده، بچه های بوز بالای اسپرسمن گفتن ما همین ترس همین کرونا ویروس ایمونیتت بو پس میشود، گفتن روزه را خوردیم چی میشود؟ او سری دیلت میشود چی میشود؟ شفا را خدا میته، درد خدا میته. و تو بدبخت به یگان عذر موجه امر پروردگار را وقت زیر پا کردی، روزه خدا را خوردی، تو چه امید توقع داری؟ ببینید تا کدام درجه ایمانو دیگه ضعیف شده است. سبحان الله. و این ماهی هست که قیام شبهاش تطوع است، قیام شبهاش نعمت الله است. هیچ کاری خداوند به حکمت نمیشود. این را ببینید در حیات شاید فقط در همین ماهای شریف رمضان قرائت فرضی قرآن برامون میسر شود. اصلا خواندن قرآن سنت است، اما در داخل قرآن، در داخل نماز قرآن تلاوت کردنش فرض است. تصور کنه که همین قرائت قرآن، ختم قرآن فرض بگذارونی، این چی برکت است، چی اجر و پاداش است. بیچاره قاری‌ها محنت کرده پیش میدروی نماز هم میخونن، ای کفای قاری استاده بروحت کلام الله گوش میکنی، و بعضی‌ها متاسفانه میگرفتن ای خط قرآن و جای میگفتن که علم تر کیف بخونن. ای مردم از خدا بترسه، نعمت خدا را از پیش پا نزنه که به خدا قسم وقتی که شکرانه نعمت خدا را نکردی عذاب خداوند سخت میشود. دیگه پشیمانی و دیگه سود نداره. و قدر این نعمت الله برسه در کدام شب دیگه ختم قرآن است، کی این نعمت دیگه دسترس میکنه. الحمدلله رب العالمین. خوراک هم میخوری، شکمت سیر، تصور کن که با همون شکمی سیر خواب کنی، هر طبیبی را میخواهی بپرسی حتما بیمار میشه، هضم نوشیده عذاب میکشه، ارگانیسم زهر میگیره. این قیام شب اونم ختم قرآن میگذرونی و سبب هضم شدن همون خوراکات میشود. یک روز یک سال در همین تاجیکستان مهمان شده دست افطار میبرمش، یک جا خوردن مردم ها میبینه به دهشت دیگه داره. بعد انا بعدی خوراک خورده بود کرده وقت اذان میگن مردم در نماز میستن و نمازی تراویح میخونن و در داخل نمازی تراویح ختم قرآن میگذرونن. بعد نماز میگه که
клянусь Богом, если бы не этот вальджабарут, лопнули бы все. قسم به الله میگه اگر همین والجبروت نمیشید شما آمد میکفیدید این قشمو میخوری و خود به همون حالت اگر خواب کنی چقدر زورت میوید حکمت پروردگار را ببینید میخوری و همون انرژیا و کالری که در بدن صرف شده است در راه الله در نماز صرفش میکنی بعد همون نماز دیده چقدر آدم سبک خوب میشود این رحمت ایدست نتیم بچه‌ها من تقرب فيه بخصلة من الخير کان کمن ادو فریضتن هر کسی در این ماه شریف میگه همین کمترین کار انجام بده یک کاری که اندکه که اگر انجام بده از روی ثواب همچنانی هست که در غیر ماه شریف رمضان یک فریضه خدا را انجام داده باشه و من کان کمن ادو 70 فریضه فی ما سوا و هر کسی که یک فرض خدا را انجام میده از روی ثواب آنچنانی هست که 70 فریضه را انجام داده باشه